درود و سلام خدمت شما بینندگان عزیز و شما هم اکنون بیننده برنامه پرسشگر از شبکه تلویزیونی چکات هستید. طبق معمول هر برنامه پرسشگر ما یکی از ادارات محلی هرات را با خود داریم تا چالش‌ها و مشکلاتی که در این زمینه وجود داره با شما در میان بگذاریم و شما عزیزان از همین اکنون میتونید با شماره تماس‌های برنامه 0792-523-523 در تماس بشید و در مورد موضوع برنامه امشب که یکی از دغدغه‌های امروزی شهروندان هرات هست که جمع‌آوری موترهای وشی یا موترهایی که دست خلاف افغانستان هست می باشه ما صحبت داریم و به همین خاطر و به همین منظور که همیشه پرسش‌هایی داشتن شهروندان و تحلیل‌هایی را هم در برنامه‌های مختلف چکات ما با خود داشتیم، امشب را اختصاص دادیم به این موضوع و شما عزیزان هم اگر پرسش دارید میتونید با مهمانان برنامه در میان بگذارید و امشب در برنامه پرسشگر با خود داریم جناب الحاج غلام حبیب هاشمی نماینده مردم در شورای ولایتی و همچنین جناب امین الله امین عامر امنیت فرماندهی پلیس هرات. خیلی خوش آمدید به برنامه. همچون چه که در جریان هستید، چند روز پیش تظاهراتی بود در هرات از طرف موترداران بر مبنای اینکه چرا موترها جمع میشه و خواسته اینها و یا نگران اینها این بود که جمع‌آوری موترها از یک طرف تبعیض هست، چون در دیگر ولایت‌ها خیلی راحت این موترها میآید، در صورتی که مکتوب به تمام ولایت‌ها رفته و همچنین از ناحیه دیگر ابراز نگرانی می‌کردن اینکه جمع‌آوری این موترهایی که زیاد هم هست در سطح شهر زمین سازی فساد عنوان شده و نگرانی خود را هم شورای ولایتی در همین دو زمینه ابراز کردن. جناب آقای هاشمی، خوبه که شما بار دیگر میتونین اون خواسته خود را و پیشنهاد خود را و نگرانی خود را در این لحظه میتونین برای ما عنوان کنین. بالاخره نگرانی شما آیا واقعا چالش بسیار مهمیه که شما عنوان کرده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام دارم خدمت شما و مهمان برنامه شما جناب عامر امنیت و بینندگان تلویزیون چکاد و همشهریان محترم ولایت هرات. خب که امروز یا امشب سر موضوع موترهای و وسیله نقلیه صحبت میکنیم، مشکلاتی که در امی اواخر در ولایت هرات بروز کرد یا مسائل موترهای ویشی، شما میفهمیم که ترافیک از سه عامل تشکیل شده. بله، یکی انسان، راه و وسیله نقلیه. خوبه که ما امشب سر مسائل وسیله نقلیه صحبت میکنیم. شما از طریق رسانه هم طوری که مشاهده کردیم یک تعداد از دوستا و برادر ما در پیش روی مقام ولایت اونجا جمع شده بودن به رسم اعتراض، به رسم دادخواهی. چند اراده موتر آورده بودن که به رسم اعتراض زور آتش بزنن و عریق کنن. بله، شکایت هایی که دوستا ما داشتم از نهی ازی بود که چرا قانون در کل افغانستان یکسان تطبیق نمیشه. بله، ما چندین ولایت داریم، حتی ولایت کابل که در خود ولایت کابل این موترهای شرنگ راسته یا خلاف قانون یا خلاف دست افغانستان، خلاف قانون افغانستان، در خود ولایت کابل حتی تکسی ها فردن در اونجا اجازه فعالیت دارن. بله، چرا در ولایت هرات ما اجازه فعالیت نداشته باشه؟ بله، این موترها که ما فردان از آسمان که به زمین نوردیم به ولایت هرات آورده باشیم، اینا از طریق بنادر بندرهای رسمی خود کشور داخل شده به هر شکلی که بوده، بالای به قیمت گزافه به سر ما به فروش رسانده شده. بله، یک مبلغ انگفت ما سرمایه گذاری کردیم، بنان حال مکتوب آمده یا فیصله شورای نظامی که بعدی موترها جمع بریشه. بله، وقتی ما حاضریم برای جمع‌آوری از این اراده موترها که فردن در کل ولایات این موترها جمع‌آوری شه، درسته که فردن ولایت هرات ما نمیتونیم مقایسه کنیم به دیگه ولایت ها، اما قانون قانونه. بله، قانون باید در کل کشور یکسان تطبیق شه. اگر در ولایت هرات هم تطبیق میشه، بعد در ولایت قندار هم تطبیق بشه، در ولایت کابل هم، در ولایت مزار هم، یا در ولایت هلمند. شکایتی که دوستام و مردم ما داشتم، شکایت برعق داشتم، گفتم یک تعداد از مافیا که اینا مثل بازار تجارتی وری، بله، مثل که دلار و بازار عرضه میکنم، قیمت دلار کاهش میدم،
پس قیمت باز دلار جمع‌آوری میکنم، قیمت رو افزایش میدم. امروز فرضاً موتورای ویشی رو به سر ما خلاف قانون به سر ما فروش رسوندن، موتورها رو فرضاً توسط نمی باندا و مافیایی که در مرکز قرار داره به هدایت از اونها از ولایت ایران جمع‌آوری میشه. بله، باز دوباره پس اینا آزاد میشه به قیمت اول، فعلا به قیمت ناظر از ما خریداری میشه، ما مجبور میشیم. بله، موتوری که ما نصف قیمت از زور قرض کردیم و نصف هم طالع قرض داریم. بله، این به قیمت ناچیزی به فروشگاه و بانگاه و فروش برسونیم، موتورایی که ما فروختیم باز دوباره اجازه فعالیت از این گرفته میشه، باز دوباره به سر مردم ایراد به قیمت بالا فروخته میشه. بنان از این ما ناراضیم، رضایت نداریم، اعتراض داریم، دادخواهی میکنیم. قانون بعد در کل افغانستان یکسان تدید. سپاس از شما جناب آقای هاشمی. آقای امین، صحبت های جناب آقای هاشمی رو شنیدین. موترها از آسمان به هرات نیامده، از دروازه شهر هرات وارد شهر شده بالاخره، و این موترها در دیگر ولایات آزادانه گشت و گذار میکنن، چرا در هرات فقط؟ و همچنین که موترها خلاف قانون توسط یک سری افراد مافیا یا گروه ها و باند ها که گویا به هر جای رخنه کردن به سر مردم به فروش رسانده میشن و حالا باید مردم به قیمت ارزان باز بفروشن، باز دوباره به سر مردم به قیمت گزاف فروخته بشه. بالاخره این سلسله به کجا ختم میشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت مردم شریف هرات و بیننده‌های تلویزیون شکاب و همچنین با شما. بله، و مهمان عزیز ما و دوست برادر صمیم ما جناب آقای هاشمی، وکیل نماینده مردم ولایت تهران بر شورای ولایتی. خب، حرفای آقای هاشمی به جا. بله، ما نمیتوانیم ایره تایید کنیم که آیا چرا با ولایت هلمند، چرا با ولایت فرات، چرا با ولایت نیمروز این موترا جمع آوری نمیشه. پلیس قویش رئیس. بله، همه هموطنان عزیز ما به جریان است. ما به مصوره شماره 89 مورخ 26/11/95 مصوره 89 بله، به ما هدایت داده شده که باید موتورها ویشی یا دست پاکستان که خلاف قانون ترافیکی افغانستان است جمع آوری شود. بله، یک با ای ببخشیم این مصوره شورای امنیت هست، با مصوره شماره 45 ای ببخشیم شورای وزیران هست، مصوره شماره 45 شورای امنیت. بله، باز ادایت تکیل ادایت داده شده با ما که هرچی آجل موتورها جمع آوری کنیم. خب، ما نمیتونیم بگیم که یعنی هموطنان ما ضرر نمی کنیم. بیاییم ما شما قانون پیاده کنیم. بله، ما با دیگه ولایت ها کار نداریم. همونطوری که شهر هرات، شهر حلم و فرهنگ خطاب می نمایم، شهر خواجه عبدالله انصار، شهر چی و چی، ما بیاییم که ما برنامه ریزی کنیم که دیگه ولایت ها هرات نمونی مثال شد. یعنی حتی اگر به ضرر زیاد مردم باشه؟ خب، چرا؟ ضرر ببینید شما وقتی که یک نفر یک خانه به خود میسازه خلاف شارولی و میفهمم که این خانه شاید 5 سال 10 سال 8 سال 9 سال بعد این چپشه، او ضرر نمی کنه؟ سوال اینه جناب آقای امین که اینها از کجا آمدن؟ بالاخره اینها از کجا آمدن؟ از هر جا آمدن، چون شکایت مردم یکی از این هست که بالاخره از بیرون وارد شده جلوگیری نشده. ببینید، یه از امروز دیروز نیست. بله، قانونه آماده، شاید دولت هم برنامه داشته باشه که به خاطر ضرر هموطنان عزیز ما یک مد نظر یک چیز داشته باشه. ما نمیخواهیم که فردم خودمون به عنوان یک شهروند یک افغان نمیخواهیم که فردم اصول هموطنان ضرر داشته باشه. ما دیروزم با نماینده محترم شورای ولایتی که آقای هاشمی هم وجود داشت، بله، ما اونجی بیان کردم که باید ما و شما این تصمیم به یک نفر، دو نفر، پنج نفر نمیشه، بشینیم سر از این موضوع بحث کنیم، راه حل باید پیدا شه. چرا که ما تابع به قانونیم، هر ساعت هر دقیقه با ما تماس میگرفته میشه
که چرا متراش ما جمع آوری نمی کنیم. اگر بزرگای ما نمی خواهند که هموطنان ما ضرر داشته باشه، با مقامات بالا بیشتر خدمت شما عرض کردم که ما چیزی که به حساب ما قانون باید اجراات کنیم. بله این خود در شک نیست که این کار ورود خلاف قانونه و شما هم مجری قانون هستین. بله. و این کار هم خلاف قانون نیست اگر قانونا نگاه کنیم. در همین لحظه که شما به موتورها را جمع میکنین، آیا ورود موتورها هم ممنوع هست؟ بله 100%. من دیروز هدایت دادم که با می شورای ولایتی دوستای ما بیان کردن که باید جلوگیری شد. دیروز مکتوب صادر کرده که به هیچ عنوان دیگه بعد از این دروازه شهر دیگه همچون موتورهایی که خلاف قانون رانندگی افغانستان دیگه وارد ایراد بد نباشه. اینها از کجا وارد شهر میشدن؟ خب فکر میکنم که دروازه میردود وارد میشوند از ولایت های همجوار ما و شما، مخصوصا از ولایت قندهار یا هلمند میامادن. حالا ما به گذشته کار نداریم. بله به گذشته هیچ کار نداریم. ما انشالله باید قانون تطبیق کنیم مطابق با اون قانون کشور ما و شما می. چیزی که ایده داده میشه بله. نباید دیگه ما و شما امروز دو اراده معترب و دم دروازه ولایت بینید آتش بزنید. بله ممنون. ببینید شما که چی آخه چقدر به مفاد هموطنان ما، اگه یک تعداد ضرر میکنه باز باز زیادتر از مفاد ما و شما هست. بله سپاس از شما. دوستان عزیز شما هم اکنون بیننده برنامه پرسشگر هستید و در این برنامه ما پیرامون جمع‌آوری موتورهای ویشی یا اشترین راسته صحبت میکنیم و مهمانان برنامه الحاج غلام حبیب هاشمی نماینده مردم در شورای ولایتی هستند و جناب امین الله امین عامر امنیت فرماندهی پلیس هرات. و شما عزیزان اگر پرسش دارید میتونید همین اکنون زنگ بزنید و تماس بگیرید و پرسش مستقیما با جناب آقای هاشمی و جناب امین الله امین در میان بگذارید و پرسش های خود را دریابید. بله تماس داریم از دوست عزیزی که پشت خط هستند. سلام بر شما. سلام و شب شما بخیر. بفرمایید. سلامت باشین. در مورد موتورهای ویشی صحبت میکنیم، دیدگاه شما چی هست؟ جدو برادر از دیگه جام از دیگه سامنه اگر ملکان داره سوال بکنه اگر شما باقیم دیگه که موتورها جمع کنیم برای شما فرار بند کنیم دیگه پروشا نهتن اگر میفتشن یا در خودم شهر بسته کنیم دیگه شهر هایی آمیر صاحب گفتن که ما راه را بسته کردن. بله بله میشن گفتن که ما راه را حکم دادن که راه بسته بشه. به نظر شما مشکل حل میشه با این موضوع؟ خیال اگر زیاد شد برادر این ندیر مثال آمیانه به شما بگم. بله ما به شما مثلا نلوی به پیش مورشون باشه بگر دیل نلوی نخورین. بله. این راه حل نیه. راه حل نیه که بند رو تو مرکز اگر نلوی اومده برای دیل نلوی قطع میکنن این جمع قطعشه. این اگر واقعا میخواست جمع کنن بسته کنن فرار شما تا مکمل رشاد متعرض میشه قندوار شما تا مکمل رشاد متعرض میشه برن واقعا این که ولایت ها بگیرن اول دسته کنند که رشاد دیگه نشه. یعنی شما خوشبین هستین که چنین اتفاق خواهد افتاد و راه ها بسته خواهد شد و دیگه موتورها نخواهد آمد؟ برای نه اگر بخواهی کنه نمیده ایفت بیزد اگر واقعا برن در روزه بسته کنند مالی موتوری که داخل شهر هست به جای حل بشن یک سنت بشن یک با که در اقل مطور استفاده کنند یک تار دیست آتی در آتی نیدند اگه دیگه امکان ندارد گل بشه اتومات گل بشه. سپاس از شما ممنون. زنده باشه. شب شما خوش. صحبتی دارین جناب امرسی در مورد صحبت‌های؟ سوال باشه. جناب آجا بکری صاحب بالاخره اینها مأموران و معذور هستن و راه ها رو هم بسته کردن و فکر میکنن این همه موتری که به داخل شهر هست اینها جمع‌آوری میشه اصلا و این همه بالاخره جمع‌آوری کردن اینها اینا سرانجام اینها چی میشه و این همه مردمی که هزینه کردن سرانجام اونها چی میشه؟ اولا که خدمت شما عرض کنم ما خودمون شخصا احترام به قانون دارم. بله وقتی که قانون فضلا تطبیق بشه هم ما میتونیم امنیت داشته باشیم هم ما میتونیم آسایش داشته باشیم ما هم میتونیم به صورت فاسدینه مطابق قانون جمع‌آوری کنیم کسانی که فساد میکنن اینا پنجه قانون سپرده. بله همه مردم افغانستان میخوایم قانون تطبیق بشه اما قانون به چی شکل تطبیق شه؟ شما فکر کنین که این موتورایی که وارد میشه
شما مال بندر گمرک استانقلی موتور به داخل کانتینر میه به داخل می شهر اینا تخلیه میشه کانتینر موتور به شکل پرزه میه پس به منجی بسته بندی میشه و بازار عرضه میشه. بله اگه امیر صاحب نیت فرزند دروازه میردوت رو بند کردم بسته کردم تنو یک دروازه میردوت فرزند روی عبوری و ورودی فرزند شهر ایراد نیه. بله ای برالوی دروازی ورودی میرده و چندین رای که از طرف فرا و قندار اینا میتونم بارده ایراد چند. بله برالوی از او خود نمی گمرک استانقله که فساد به هوج خود رسیده بردن ده ها موتر امال خلاف قانون بردن ده ها تانکر 35 تونه از 20 تون مسئول تحویل میکنم هر روز ده ها موتر غیر مسئول غیر خلاف قانون میه به میشهر تخلیه میشه. نمیگن اگر او کار صورت بگیره کار هم صورت میگیره بالاخره. نکنیم اگر وقتی که نمی از داخل خود گمرک به داخل کانتینر میه به داخل شهر ایراد تخلیه میشه با منجی پس این موتورها بسته بندی میشه به شکل پرزه میه هیچ کس جلوگیری نمیکنه کسی که نمی قانون تطبیق میکنه خود وظیفه داره وظیفه دار به می حکومت کار میکنه خلاف قانون این موتورها از زیر قلم از میه داخل می ولایت ایراد میشه اینجا مردم چی مقصری داره جناب آقای امین مردم چی مقصری دارن از زیر دست خود دولت موتورها وارد ایراد میشه اگه ما ان شاء الله این وعده میدیم که ما گفته جناب هاشمی صاحب وقتی که ما خواسته باشیم بتونیم موتورای ویشیر جمع آوری کنیم ان شاء الله دیگه به اون موتور دیگه هم چو موتورای وارد نخواهد شد این باید اطمینان به شما میگم ان شاء الله وقتی که ما میخوایم قانون پیاده کنیم بله قانون اول از سر خود آغاز میکنیم ای با امکاناتی که ما داریم با تمام نیروی که ما داریم انشالله این وعده میدیم که ما جلوگیری کنیم 100% به شما قول میدیم وقتی که ما بتونیم که قانون سر خود پیاده کنیم دیگه همچه افراد و اشخاص دیگه شاید وجود نداشته باشه که همچه خلاف انجام ده به داخل شهر ایراد سپاس جناب آقای هاشمی صحبت دارین شما؟ نمیشتو صحبت یکی از دغدغه های شهروندان هرات ای هست که از اون مافیا شما عرض کردن کسانی که موتورها رو ارزان خریدن و گران میفروشن باز ارزان دوباره بالاخره مجبورن مردم بفروشن به اونها یک تعداد افراد دیگری هستن که قانونا اونها موتور فروشی میکنن سرمایه های هنگفت اونها در اینجا گذاشتند و با این موتورهایی که حالا فعلا اومده نسبت به اونها ارزان تر هم هست و بازار تندی هم داشت و از خیلی زود هم فروش رفت فکر میکنن چه انگیزه برای از اونها ایجاد میشه که ما که قانونن کار میکنیم بازار ما حالا کساد شده و از سرمایه های هنگفتی رو هم ما هزینه کردیم روی موتورهای قانونی و موتورهای خلاف قانون خیلی راحت مردم چون ارزانتر هست و اونا میان میفروشن اینا چه انگیزه ایجاد میشه برای اونها اما بانگا و فروشگاهی که شما میگین که موتورهای فرزن مجاز قانون به فروش میرسانه اینایی که خلاف قانون به فروش میرسانه همی اردود تا برای همی حکومت فعلی تکس میده و ملیه میده بله اردود تا سند رسمی جواز همی راهنمای معاملات رسمی و فروشگاه رسمی داره بله اینا خلاف قانون که نمیفروشم این مثل قاچاق وری که قاچاق وری به فروش نمیرسونم این رسمی بانگا و فروش رسانیده میشه خب اینجا میتونه که قانون سر از اونا تطبیق کنیم حالا این مردم چی مشکل داره مردم چی تقصیر داره مردمی که فرضاً این موتور به می بازار به قانونی فروخته میشه بله سند قانونی سند بانگی مور تاییدی خود ریاست ادلیه قضایی دولت خورده به سند بانگی از او حالا این مردم برای همش مجوز و سند قانونی یعنی بانگا خریداری میکنه اگر خلاف قانون و بعد برای بانگا صلاحیت داده نشه اجازه داده نشه که تا این موتورهای خلاف قانون رو فروش برسونم برای کسانی که نمی در بندرا بنادر به دست از اونه اونام برای از اونها بعد اونها رو پنجه قانون سپرده شه خلاف قانونی بله سپاس تماس دارم از دوست عزیزی که پشت خط هستن بفرمایید بله تماس قطع شد بله دوست عزیز تماس شما به برنامه پرسشگر وصل هست بفرمایید بله سلام علیکم سلام علیکم صدای تلویزیون خود کم پایین کنین و در مورد موتورهای ویشی اگر پرسش دارند بفرمایید در باره موتورهای موتورا خود از زمین جواده میده وارد شده بله خود معنی ها که از زمین موتورا دارم بله ما موتورا دست افغانستان هم میخریدیم معامله میکردیم خوب بود بازار گرم بود موتورا چند دانم اینا رو پروخته خیلی از اینا تاون کردیم ضرر کردیم
چند وقت گفتیم جمع میشه. دوست عزیز صدای خود را جای خود را کمه تغییر بدین تا صدا شما قطع وصل نشه. صبح جمع میشه جمع نشد. بله دیگه از دروازه خود میرده حال قماندان صاحب امیه شیسته همی امال از امون دروازه متعد وارد میشه پول میگیرم گی کشور هم پول میگیرم کشور هم رشوت خورم قماندان صاحب امیه میکنم اینا جمعوری میکنیم شما اینا جمعوری کنیم خود یقدر مردم غریب بیچاره که اینا خریداری کرده دوست عزیز عمر صاحب گفتن که دروازه بند هست و از زمانی که قانون پیاده شده دیگه کسی اجازه نداره ولی شما میگن پول میدن و وارد میکنن این را شما میتونیم بر حال اثبات کنیم یک بار یعنی وجود داره همین مترا ای کنم شما همین مترا وارد ایراد شده درست بله این سرا که وارد شده در احمدی دروازه میرداود وارد میشه بله. حالا میگم مترهای ویسیر ما جمع میکنه 9000 کنتینر ما خود ما از فره و شیروز و قندار سامان مترها میاریم 9000 کنتینر از اینا بند نیمروز بله. دولت مرکزی مالی زیرانی محصول زیر بود 1,50,000 رفته بله سپاس از شما ممنون که تماس گرفتین دوستان عزیزی که زنگ میزنند لطف کنند صدای تلویزیون خود را پایین کنند و در موقعیت خوب استاد بشن تا تماس از اونها و صدای اونها بر ما بهتر بشه جناب آقای هاشمی گفتن 9000 کانتینر وارد شهر هرات شده و بالاخره جمع‌آوری اینها و بالاخره اینها آمدن باید به فروش برسن اما فعلا داخل شهر هرات 80000 اراده معترضی در حال گشت گذار ای مقامات محلی ایراد برای چند وقت اینا رو جمع‌آوری میکنن به چی وقت به چی زمانی شما فکر کنین که یک محتره که فرضاً ویشی به یک چوک استاد میشه تا به چوک دیگه تا به چوک دیگه یک سلسله مشکلات های داره دیگه مثلا کنیمی به هر فرضاً چوک پوینه او موتر دستگیر میشه گرفته میشه فردان بزون جزوی چکپوان تا بزوی چکپوان مجبور یک مبلغ پول پرداخت کنه حتی به خود مدیریت ترافیک ما یک مستند میگم بله هرمی خود مدیر سب ترافیک هم دیروز به مشیرهای ولایتی بود آمیر امنیت هم بود گفتم هر موتر قماندان امنیه هم مرکت که این موتر هلک و مدیر ترافیک پیش از اینکه آمیر امنیت به صفات آمیر امنیت بله. تقرر حاصل کنه و این موتر را که باور کنید تازه موتر اینا 10000 5000 افغانی نمیگرفته این موتر را نمیگن در صورتی که همین موترهایی که به حساب خود مجوز هم برای اینا اجازه فعالیت هم داده شده بود بله جناب آقای امین موترهایی که دولت اجازه فعالیت داده به اونها مجبورن مردم در سر هر چهار راهی پول پرداخت کنن به قول جناب هاشمی به ترافیک میره باز هم باید پول پرداخت کنن بالاخره این به بستانا تا کجا باید ادامه پیدا کنه خب بعد جواب سوال برادرم آقای هاشمی شاید بله یکی دو مورد باشه دیگه پلیس ما نمیگیم همه که خوب است بله موتر وارد شده اون موتر از خود ممیدی داشته یا یک سال دو سال سه سال فعلا وقت از او به پایان رسیده بله وقت از او به پایان رسیده و جناب آقای هاشمی فرمودند که 5000 یا 10000 بله شاید تکس که از طرف قانون به او داده شده بوده مدیر ترافیک یا کارمندای ترافیک پول به حساب بانکی جمع آوری کرده باشند یعنی از موتر خلاف قانون تکس قانونی به بانک میدن بله یک چیزی داره که به اون وقت فیصله به اون شده بوده که یک مقدار ناچیزی که مثال یا فکر میکنی 1000 یا 1500 همو تکسی که اونا داشتن مثلا قانونی این پول سر چهارراهی منظور شما است نه خیر پولی که به داخل و این منظور جناب آقای هاشمی پولا یک سر چوکا گرفته میشه سر چوکا پولی که به ترافیک موتر برده میشه سر چوکا به حساب سوال چیز گفتهای آقای هاشمی من رد میکنم یا حساب من تایید میکنم به حساب تایید میکنم که من پیشتر خدمت شما عرض کردم که من نگفتم که هم پلیس پاکن بله هم پلیس پاکن و نمیتونه ما ادعا کنیم که هم پلیس پاکه
آهسته آهسته اگه ما بخوایم که قانون پیاده کنیم انشالله دیگه پلیس بعد جرات نکنه که 500 یک ازرات از جناب آقای امین فلفور چنین قانونی صادر شد و قبلا هم بوده و خلاف قانون هم نمی‌کنیم. یکی از دغدغه‌های شورای ولایتی دقیقاً همینه که جناب آقای هاشمی قبلا هم در گفتگوهای خود اشاره کردن که موتورهای زیادی در شهر هست و تعداد زیادی مردم از این موتورها استفاده می‌کنن و روزانه در گشت و گذار هستن. فکر نمی‌کنن این فرصتی باشه برای یک سری افراد اون پلیسایی که شما گفتین سوء استفاده می‌کنن بتونن بهتر سوء استفاده کنن از این؟ نه خیر. نه خیر. بی خاطر ما به شما میگم. ما یک کمیسیون دایر کردیم. بله. در رأس این کمیسیون همه جمع‌آوری موتورها شورای نظامی ولایت هرات هم فیصله کرده. بله. که رئیس شورای ولایتی ولایت هرات زود باشه. ما هم امضا کرده. بله. ما از دل خودی کار نکردیم. بله. ما میخوایم یک نظم وجود بیاید. یک نظم. اگر ما از طریق اون کمیسیون پیش بریم انشالله که در رأس از او نماینده قماندانی امنیه مدیر 75 ریاست امنیت ملی هست استاب پلیس تمام نماینده سارمالی هست نماینده محترم شورای ولایتی هست بله. نماینده مقام ولایت هست نماینده قوی قضایی شما هست تمام بله. ارگانهای نظامی ملکی سپاس در روز همان که اگر فرض مثال خدای نخواسته اگه کار انجام بشه فکر کنی هم و شما زیر اعتبار میریم جناب آقای هاشمی بالاخره کمیسیون تشکیل شده این کمیسیون قابل اعتماد نیه زیاد کمیسیون تشکیل شده بعد کمیسیون مشکلات مردم رو هم در نظر بگیره این مبلغ پولی که مردم برای خریداری از این موتورها فردان پرداخت کردن بعد این در نظر بگیره یک پیشنهاد نظر به مساویده فردان شورای وزیران و شورای بله. امنیت شورای امنیت باید داشته باشه این مردم که خلاف قانون این موتورها رو وارد نکردن خود مردم که وارد نکردن بله یعنی اگر اون کمیسیون باشه فکر میکنین اون پول گرفتن سرچوکا حل میشه به نظر شما من میخوام صحبت من باشه تکمیل شه بفرمایید بعد مشکلات مردم در نظر گرفته شه اگر حکومت میخواد یک جای تخریب کنه بعد اونجوری استملاک کنه بله اگر حکومت میخواد که این موتور جمع آوری کنه اولا که این مردم غریبه که امروز فردان این موتور قرض کردم فرض کردم فردان ایرانی قوی کردم این موتور پول فردان جمع آوری کردم ولی از این موتور پرداخت کردم بله این موتور از طریق بانگو بر اینا به فروش رسیده شده بعد اولا حکومت این مشکلات این مردم که امروز متضرر میشن خساره مند میشن مشکلات از اینا رو در نظر بگیره ما نمیگیم قانون تطبیق نشه من خود ما شخصا کسی که خواهان تطبیق قانونم بله. همیشه صدای خود بالا کردم دادخواهی کردم راجع به تطبیق قانون همیشه گفتم به هر ایاتی که از کابل آمده گفتم چرا جنایتکارا دستگیر نمیشم چرا فاسدا بله. دستگیر نمیشم چرا کسانی که فساد میکنم فسادی که روی کسانی که روی روان ما رو گرفتم امنیت و آسایش ما رو گرفتم همه چیز ما رو زیر سوال بردم حیثیت و ابرو ما رو زیر سوال بردم اینا کینم اینا چیکاریم اینا چرا اینا از کجای ما میشم کی اینا رو حمایت میکنه کی پشت از این قضیه کی پشت از این ثانیه اینا رو حمایت میکنه اینا رو همیشه نمیقدره که اینا پنجه قانون سپرده داشته من همیشه خواهان همی بودم من امروز خواهان تطبیق قانونم به شرطی که قانون تطبیق شه خود از این تطبیق قانون زمین آور فساد نباشه بیشتر فساد بیشتر نیروهای امنیتی ما رو مصروف نسازه بله من خواهان از اینم کنم این مشکلات مردم باید در نظر گرفته شه قانون اگه قانون باید در کل افغانستان یک قانون اساسی بله. قانون نافذ کشور داریم باید در کل افغانستان تطبیق بشه این یکی از شعارهای همه ما افغانهای بله. باید قانون اگه تطبیق میشه یکسان تطبیق شه نه کسی که خود مجری قانون خلاف قانون حرکت کنه خلاف قانون فرزند قانون سر ما تحمیل کنه خلاف قانون ما بریم از او اطاعت کنیم وقتی که اوق میفهمی که خود پابند به قانون خود راسته در راستای قانون واقعا صادقه ما از این مهم میکنیم وقتی که ما میبینیم این جی فردن برای فردن جمعوری موترا قانون تطبیق شه برای وارد کردن از این تطبیق نشه باید اگر تطبیق میشه برای وارد جلوگیری از وارد کردن از این باید تطبیق شه از دروازه گمرک امال گمرک استانقلا اسکنر داره یک نیم میلیون دلار سر از سرمایه گذاری شده بله فعلا غیر فعاله تمام کانتینری که به داخل از اون موتورای ویشی میآید اون کانتینر اسکنر فردان اسکن کنه کسی مسئول باشه اونجوری پاسخگو باشه جوابگو باشه وجود نداره بله فردان امروز ما فردان هزار رقم سیگار به می شهر ایراد داریم شما بریم یک برگی مسئولی به می گمرک پیدا شیم این کی میگیره این فردان کسانی که خلاف قانون کار میکنه این بله. پلیس فردان بررسی میکنه پلیس فردان رسیدگی میکنه این امنیت ملی میکنه این رو بله. میکنه
ایر جرایم سنگین میکنه، ایر شورای امنیت میکنه، ایر شورای وزیران میکنه. دیگه هم پشت سر فقط موتر ویشی مساویدی شورای وزیران و شورای امنیت باید تطبیق شه. اما این کسی که امروز رو روان مردم ما گرفته، فرزند کشور ما بدنام ساخته، مردم ما بی حیثیت ساخته، کسی خراج از او نمیگیره، قانون سر از او تطبیق نمیشه. ما نمیفهم که پشت از این قضیه ها اشتر دست زورمندهای قرار داره. جناب آقای امین، پشت این قضیه دست کدام زورمندان قرار داره؟ تنها به موترهای ویشی گیر دادن، مگر قانون در دیگر جهان نیست؟ هست، فیلن در مزار هم جمع وری میشه به قندان هم. در دیگر موارد مثلا سیگارهایی که جناب آقای هاشمی اشاره کردن و دیگر موارد دیگر، خب او متعلق به دیگر ها میشه. ما فیلن در رابطه موترهای ویشی صحبت نکنیم. همین فیلن ایده داده شده به مزار هم جمع وری میشه، به قندان هم، به هلمند هم. همین دیروز عامل امنیت ولایت جلال آباد که یک دوست اندیوال ما هست که یک دوران با هم کار کردیم، و هم گفت که ایده دادن که موترهای ویشی جمع وری شد. شما گفتم مردم هرات مردم شهر علم و فرهنگ هستن و قانون پذیر هستن و قانون اینها ما باید نماد دیگر ولایت ها باشیم. خب اگر این قانون تطبیق بشه، ضررهایی که جناب آقای هاشمی اشاره کردن بونه که مصارف زیادی در این مورد شده، استملاک اینها چطور میشه؟ خب در این مورد برنامه هست؟ شاید بله، یک برنامه هست که مقامات زیرسلا اینها شاید تصمیم گرفته باشن که در این رابطه، که ما خودم مخالف بینم که مردم ما نباید ضرر زیاد کنن، باید دولت هم یک مقدار ضرر، یعنی باید متوجه دی باشه که مردم آن دیگه بیشتر ضرر نکنن. دی بیشتر دیگه فکر میکنه یک برنامه هست در این رابطه که به خاطر ضرر کردن هموطنان عزیز ما برنامه ریزی کردن. یکی از پرسش هایی که همیشه شهروندان مطرح کردن در برنامه های ما این بوده که قانون زمانی که کارت به استخوان برسه پیاده میشه. نمونه از این سه‌چرخه‌ها در هرات و نمونه بعدی از این موضوع موتورهای ویشی، چرا گاهی وقتا که دیگه کارت به استخوان برسه و کار از کار بگذره و جام کردن اون مشکل باشه، ما شروع به تطبیق قانون میکنیم؟ ما هر وقت که کاری که مطابق به قانون انجام بدیم، یعنی به ضرر ما نیست، بله، سود ما هست فکر میکنم. مسائل سه‌چرخه‌ها هم ببینید، شما این شهر ما و شما ساخته شدید به فرض مثلا 500 هزار نفر، بله، جدای شهر هرات، بله، امروز تنها 80 هزار وسایط که یعنی بدون مدرکه. ما نمیتونیم که او برادر که نمبر پلیت هلمند زده یا اروزگان زده یا فراز زده یا نمروز زده یا کابل زده، ما او تایید کنیم که آیا این سند اصلی هست یا نه. ببینید 80 هزار همچون موتورهای در دست پاکستان یا اشترینگ راسته در شهر هرات ما هم وجود داره. شما باور داشته باشین که تمام ترورهایی که انجام میشه همچون موتورها هست. یک، مسائل سرقت انجام میشه همین موتورهای افراد اشخاص به داخل این موتورها که نمبر پلیت از اینا یا هلمنده یا قندهاره یا فرایه و انواع و اقسام ولایت ها زده است. یک، ما نال اینا ثبت راجستر نیست، بله، ثبت راجستر نیست. بیاین که ما و شما اگر میخواییم آرامش داشته باشیم، بله، اگر میخواییم که امن و نظم وجود داشته باشیم در شهر ما و شما، سپاس، بیاین که ما به این کار همه دست به دست هم دیگه دیم تا بتونیم که راهکاره که مردم هم متضرر نشن و قانون تطبیق بشه و شدنی هم باشه، چی هست به نظر شما که هم بالاخره صدای مردم شنیده بشه؟ من فکر میکنم که یک مشوری بزرگاه هست، مشوری بزرگاه ما که در شورای ولایتی هست و کلا هست، بله، ما اینا رو ملامت نمیکنیم. توقع مردمی هست از اینا، آخ به اینا رای دادن، بله، باید اینا جوابگوی باشن، بله، اینا مشکلات ما رو مد نظر بگیرن. ما خدای نخواسته به این شهر نیامده این که ما به ضرر هموطنان خود کار کنیم. هیچ وقت به ضرر هموطنان خود کار نمی کنیم. ما می خواهیم که یک امن و نظم وجود داشته باشه که خواهر ما که به اون مکتب میره، بس، یا پانتون میره، به یک آرامشی به اون مکتب. سپاس از شما، ممنون. جناب آقای هاشمی،
چرا گاهی همین موضوع رو با شما در میان میگذارم که وقتی که کارت با سوغان میرسه ما دنبال قانون رو میگیریم، چیزی که شهروندان مطرح کردن در برنامه‌های مختلف اشاره از ما کردن که بپرسیم مانند استشرخوا و این موضوع مثلا موتورای ویشی که خیلی راحت بود چند مدت زمان خریدیشون رو گویا به صورت سیستماتیک رو آزاد گذاشته بود و ناگهان این قانون ها آمد، دیدگاه شما رو میخوایم در این زمینه بگیم. من قبلا هم بیشترم یادآوری کردم که کسانی هستن به زنجی مثل می وضعیت روز مثل بازار دلار بری جور کن، یک روز قیمت دلار بالا میبرم یک روز پایین میارم، این موتورای ویشی هم یک روز جمع‌آوری میکنم یک روز باز آزاد میکنم. یعنی حتی بر قانون هم اونها بالاتر هستن و قانون رو به یک نحوه کنترل میکنن. اصلا قانون وجود نداره، قانون تطبیق نمیشه. شما ولی کسانی که به بستای کار میکنه که خود از اون خلاف قانونه، حالا میخواین قانون رو تطبیق کنن. حالا قانون ما خوان امینه که قانون تطبیق بشه. من میگم کلمی عمر امنیت هم اینجا ششتی صدا مرم اینجا شما فرزند تصویر میگیریم صدا مرم ثبت میکنیم، حرمی حکومت ملی ایراد اینا رو جمع‌آوری کرده نمیتونه. صبح باز یک فرمان میاد از کابل، باز یک مصوبه میاد، باز این موتور آزاد میشه. ایر به شما مال مکان میدم فقط این 80,000 اراده موتر ویشیر همین حکومت فعلی جمع‌آوری کرده نمیتونه. اینجا پشت از این قضیه دستای بزرگتر از این مسائله از قدرت ایراته. یک روز مکتوب میده فرزن مساویدی فرزن شورای امنیت و شورای وزیران که جمع‌آوری کنیم، یک روز دیگه باز آزاد به یک شکل از اشکال ایران آزاد مقداره یا برای سند 5 ساله. شما شاید نیم کمی مطرب سند 5 ساله داده شد، تا 5 سال او خلاف قانون نبود. آیا قانون برای که یک برنامه خلاف قانون اجازه میده کسی میتونه خود از او فردن خلاف قانون برای از او سند بده؟ 5 سال این موتورها با سند فردن خلاف قانون و می شهر گشت و گذار میکرد، این موتورهای فردن اشترینگ راسته همین ها خلاف قانون، یعنی 5 سال خلاف قانون، 5 سال خلاف قانون برای از اینا مجوز داده شد، سند داده شد، 5 سال بمی ولایت اینا گشت و گذار میکرد. خب جناب آقای هاشمی، وقتی که دستای بالاتر کار کنه به قول شما در هرات، اینها چیکار میتونن بکنن دولت و اداره محلی هرات که بالاخره نه سیخ بسوزه و نه کباب، نه مردم متضرر شن و نه هم اینها به یک نحو مأمورن و معذورن؟ من به شما مالم اینجا اعلان میکنم، کرمی نیروهای امنیتی ما را مصرف میسازه. بله، نیروهایی که شب و روز باید برای تامین امنیت تا به تلاش کنم، اینا همیشه مجبورم کرمی مساعده شورای وزیران و شورای امنیت را تطبیق کنم. اینا خود از اینا دیمه وزیفی که دارن شب روز اینا مجبورم کنمی سر چک پایین ها و راه و اینا و سایت های فرزن خلاف قانون دست کنم، اما خود از اینا خسته میشن که نمیتونم امنیت مردم رو تامین کنم. در همین قسمت خلافکارا بیشتر میتونه استفاده کنه، چون نیرو امنیتی ما همون انرژی که دارم برای دستگیری یعنی جمع‌آوری این موتورها مصرف میکنم، تمام ارگان ها مصرف میشه. تا بعد از اون بعد مدت بسیار زمان کمی شما شاهد باشیم که یک فرمان از طرف مرکز میاد که بازی موتورا پس آزاد میشه، پس همون کسانی کنمی برای منافع خود خودکار میکنن باز اینا رو باز به قیمت بالا پس به سر مردم و فروش میرسن. جناب آقای امین، بالاخره یکی از چالش های اداره امنیت هرات کمبود پرسوناله. شما در تمام برنامه ایران عنوان کردن که بالاخره با نفوس هرات پرسونال امنیتی بسیار کم هست و همیشه هم خواستن از مرکز. با مصرف شدن شما در این قسمت به قول جناب آقای هاشمی اون قسمت چکپوند ها و چهارراهی ها به یک نوع شما مشغول میشن و از یک طرف فردا دوباره این قانون نقض میشه، این فرمان نقض میشه. من باید پینان میگم که در رابطه به جمع‌آوری موتورا به امنیت شهر بر علاوه که خدا ناخواسته ضرر نمیرسه یک سود زیاد هم میرسه. یک و نیروهای امنیتی شما توانه یزی داره که اگر نداشته باشه، بله، شهری که به 4 میلیون نفیس زندگی میکنه اگر یک امنیت نسبتی وجود داشته باشه. ما با اطمینان به شما میگم که نیروهای امنیتی شما توانه یزی داره که این موتورها جمع‌آوری کنه، به خاطر از اینکه ما زیر سوال قرار میگیریم. یعنی باور داشته باشید که پیش از اینکه من به این برنامه شما حضور پیدا کنم از من سوال شد از مرکز که چی کردین، چی تعداد متعدد جمع آوری کردین. ما هم زیر فشاریم، چی میشه که فرض مثال همین نماینده های محترم شورای ولایتی و
وکلای محترم که در پارلمان هم بله برن با رئیس جمهور افغانستان صحبت کنم. این رای علی نیست که ما از اینا اینجی کشمکش کنیم که تو جمع نکن من نمیگذارم که مثلا تو جمع کنی. برن یک مشکلی 100% باید این محترم جمع بریشه به خاطر اینجی که خلاف قانونه. ولی 5 سال خلاف قانون اینها 5 سال خلاف قانون ما بزی کار نداریم. ببینیم شما حالا بود فیصله شد یعنی دوباره این حکم نمیشه دیگه اصلا تطبیق نمیشه. وقتی که شورای وزیران یا شورای امنیت ما و شما ببینیم که پس به زمانی که تطبیق نشه وکلا برن به پیش رئیس جمهور چیکار کنن؟ نه به خاطر دی برن این قانون که پیاده میشه 100% با شما با اطمینان میگم. بله چرا که ما مشکلات داریم. بزرگترین حادثاتی که در شهر هرات میشه در سطح افغانستان میشه از دست این مطرح اشترین راسته هست. شما با شورای وکلا پارلمان و ولایتی نشستین؟ بله موضوع رو مطرح کردن. مشکلات ما دائم وقت دقیقا اینا باید برای شما چی کار کرده میتونن؟ باید اینا برن به لاقل این ما خدمت شما عرض کردم. بله خدمت مردم عزیز هرات هم میخواییم برد برسنم این کار شدنی هست امروز یا فردا هست. این رای حل نیست که شورای ولایتی با ما بگن جمع بری نکن. ما قانون نمیشناسیم مطابق به قانون عمل میکنیم. وقتی که با ما ادعا داده شده سکنیم ببینیم که وطن ما و شما این قانون نیست محتره اشترینگ راسته به افغانستان. حالا آیستاسته ما و شما رو به قانون میریم آیستاسته. بله اگر ما با مثال به امثال ولایت ها ما مثال بدیم ایرات ای به نظرم حرف درستی نیست. بله خواسته شما شورای ولایتی است که اینا چیکار کنن؟ خواسته شورای ولایتی از تمام بزرگای شهر هرات. بله اگر میخواین خدمت بکنن مردم شریف هرات این خدمت نیست که فرد مثلا اینا بگن که جمع نکنید. ما نمیتونیم که ما فرد مثلا احترام داریم به شورای ولایتی. بله رأی دادیم با بزرگای خود اما ما خلاف قانون نمیتونیم عمل کنیم. بعد مثلا شورای ولایتی دیگه گپ هم میگه که ما خلاف قانون کار کنیم. یعنی ما رد قانون میگن کار کنه. مثال به شما میگم مثال من یقین دارم که پس اون کاری که اینا باید انجام بدن کم کار بشه چیه دقیقا؟ من یقین دارم که 80% از اینا موافقن با اینا. اگه موافق نیستن چرا رئیس شورای ولایتی امضا کرده؟ چرا امضا کرد وقتی که شورای نظامی ولایت هرات فیصله میشه؟ بله چرا نمیتونه صدای خوب بالا کنه رئیس شورای ولایتی؟ بله بالا میکنه صدای خود اگه میخواست که اموطنان از این مدفع کنه به اونجی موافق نمیشد که چرا جمع میکنین. وقتی که قانون به ما هدایت بده وقتی که رهبری افغانستان به ما هدایت بده ما دیگه اوستایی نمیکنیم که فردا شورای ولایتی ما نمیتونیم فردا شورای ولایتی جوابگوی نخواهد شد که وقتی که بیان آدم صحبت آیت بیان تحقیق کنه که چرا جمع آوری نکردی من چی باید بگم؟ ببخشید ما اینجا بگم که شورای ولایتی اجازه نداد ای خو مرگ ما بیتره. بله شما خود مأموریم و باید طبق قانون عمل کنیم. بله باید مطابق قانون. مثلا این هست که اگر بیایم حالا بالاخره به جناب آقای هاشمی میشه صحبت از دستهای پشت پرده صحبت میکنن و اینکه باز دوباره جمع بشه مجبورن و صبح فردا بگم بشه مثلا این است که در اینجا به اولویت مردم هرات و منافع مردم هرات چی میشه به نظر شما چه کاره بالاخره باید صورت بگیره در هرات که شما به یک نحو خلاف قانون بله. کار نکنه و منافع مردم در بله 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 من میخوام خدمت شما عرض کنم تنها منافع مردم هرات نیست تمام افغانستان بله. شما مثال بزنید شما در حوزه هرات صحبت میکنید نه نه صد تا افغانستان ما شما مثال میزنید بله ببینید وقتی که میخواد یک قانون پیاده شه که 100% به مفاد مردم افغانستان چرا ما جلوگیری کنیم چرا نگذارید که ما کار ما انجام بدیم ببینید راه حل چیست راه حل وکلای محترم شورای ولایتی و کلای محترم شورای پارلمان بله برن فرض مثال این تنها ببینید شما در افغانستان در ببخشید در هرات نیست این عموم در بر میگیره تمام سر تا سر افغانستان ما بیشتر خدمت شما عرض کردم ببینید همین ملت میفهمیدن که فرض مثال همین خلاف قانون همین محتر دست راستی افغانستان چرا مثال جون آقا امین چون من ما یه دقیقه دیگه وقت داره میخوام خدمت شما عرض کنم بفرمایید فقط خدمت شما عرض کنم
وقتی که یک نفر میخواه خانه بسازه خلاف نقشه چارولی و فردا نه پس فردا یک روز به وجود میاد که او خانه چپشه. بله جناب آقای من، چون برنامه به پایان رسیده و حسن ختام برنامه همین جمله آخر شما خواهد بود که بالاخره شما نگفتین که شورای من میخواد خدمت شما کنم که به منافع مردم و قانون باشه. نکنید شما وقتی که قانون سرتاسر افغانستان پیاده میشه اینا هیچ کار کردن نمیتونم، من نمیتونم. اگر میخواین که اینا مردم ما ضرر نکنن، برن با رئیس جمهور صحبت کنن، برن با رئیس جمهور راه حل پیدا کنن. اگر 100% وطندارای ما ضرر میکنه، برسونم به 50% یا به 60%. ممنونش. چون همی ضرر نصف و نصف میشه. فقط کوتاه جناب آقای هاشمی به اندازه 50 ثانیه، خلا این کار قانونه و برو برگشت نداره. شما میرین به شورا به پیش رئیس جمهور چی باید بگه؟ ما شما میگم دستی که قانون ببره ما دست رو بوس میکنه. بله. کسانی که به 5000 افغانی شب اونها صدا موتر وارد از این شهر کرده، به 80000 نفر، به هر نفر 4-5000 تا 3000 4000 دلار خساره رسانده. بله. آیا قانون سر از این تطبیق میشه؟ ای کسی که نمی موتر به می داخل همین شهر آماده خلاف قانون به فروش رسیده، او کسی که نمی موتر خلاف قانون وارد کرده، او مسئولیت نمی جلوگیری از این موتر داشته، چرا او بقید پنج قانون سپرده نمیشه؟ ادب مسار از اینه. وقتی که مردم اینجا متضرر میشه، فرزن خساره مند میشه. بله. او کسی که این جنایت کرده، خیانت به مردم ایراد کرده، ما میگیم که اون بعد به پنج قانون سپرده شه. هر کس که میخواد باشه، هر شریکی که دشت اینجی قمره از اوی پول تقسیم کرده بعد به پنجه قانون سبارده شه که دیگه جلوگیریش قانون وقت تطبیق میشه. وقتی که او آزاد بکرده شبانه شب 5-6 لک افغانی او از این آید به دست آورده ده نمی بورید وارد کردن این مترهای ویشی، این مترهای خلاف قانون، این مترهای فرزندش ترینگ راسته. امروز او آزادانه به خود میگرده، کسی قانون سر از این تطبیق نمیکنه. کسی که امروز به فقیری و ایرانی و بیچارگی و دربدری و کارگری متعرض خریداری کرده، سر از او قانون تطبیق شه؟ آیا نمی عدالت میشی؟ امیر عدالت میگیم. ما نمیگیم که قانون تطبیق نشه، ما خانه تطبیق قانونی اول گفتم. اما قانون باید به چی شکل تطبیق شه؟ اولا که یکسان باشه در کل افغانستان، در کل ولایت ها. بله. یک ما مردم ایراته یک موضوع. بله. دیوم کسانی که خلاف قانون این مترار وارد کردن به پنجه قانون سپرده شد. سپاس از شما جناب الحاج غلام حبیب هاشمی نماینده مردم در شورای ولایتی و جناب امین الله امین عامر امنیت فرماندهی پلیس هرات و سپاس از همه عزیزانی که تا این لحظه با ما بودید. این بود داشته های برنامه پرسشگر این هفته. تا برنامه دیگر شب روزتان خوش. بدرود.